امشب در 24 جبهه مشترک شورای همکاری خلیج فارس و اتحادیه اروپا در قبال جمهوری اسلامی. این دو نهاد بین‌المللی میگن برنامه‌های موشکی و پهپادی تهران امنیت بین‌المللی رو به خطر میندازه. تهران میگه برای مذاکره با غرب برنامه‌ای نداره. به گفته مقامات ایرانی بازگشت تحریم‌ها از روی لجاجت و فقط برای اجابت درخواست آمریکا بوده. گزارش وال استریت ژورنال از کانال مالی مخفی چین و جمهوری اسلامی برای دور زدن تحریم‌ها پول نفت به جای انتقال به تهران به پروژه‌های زیرساختی چینی در ایران هدایت میشه. و امیدواری به پایان جنگ در غزه، مذاکرات اسرائیل و حماس برای بررسی طرح صلح ترامپ در مصر ادامه داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش شورای همکاری خلیج فارس و اتحادیه اروپا با انتشار بیانیه‌ای از تهران خواستند همکاری کامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را از سر بگیره. این دو نهاد همینطور خواهان توقف گسترش موشک‌های بالستیک، پهپادها و هر فناوری دیگری شدند که به گفته اونها امنیت بین‌المللی رو تهدید میکنه. در بیانیه مشترک این دو نهاد بین‌المللی آمده گسترش برنامه‌های موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی صلح و امنیت بین‌المللی رو نقض میکنه. همزمان یوهان وادفول وزیر خارجه آلمان هم خواهان همکاری بیشتر با کشورهای حوزه خلیج فارس برای مقابله با سیاست‌های جمهوری اسلامی شده. در همین حال سخنگوی وزارت خارجه ایران هم با انتقاد مجدد از کشورهای اروپایی در فعالسازی مکانیزم ماشو گفته حکومت ایران فعلا برنامه‌ای برای مذاکره درباره برنامه هسته‌ایش نداره. اسماعیل بقایی گفته تصمیم سه کشور اروپایی اقدامی از روی لجاجت و برای اجرای درخواست آمریکا بوده. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میرسه که تنش بین طرف‌های اروپایی و ایران داره بیشتر میگیره. حالا کشورهای حاشیه خلیج فارس هم در شورای همکاری هم صدا شدن به اونها و موضع آلمان هم به نظر از همه شاید تندتر بیاد. به نظر تندتر میاد صحبتایی که آقای وارفول وزیر خارجه آلمان انجام داده قبل از اینکه حالا این بیانیه کشورهای عضو شورای همکاری‌های خلیج فارس و وزرای خارجه اتحادیه اروپا بیاد بیرون. آقای وارفول یک گفتگویی رو انجام داده بود که درش جملات چشمگیری بود، مخصوصا در دوران بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه که خب به هر حال آلمان هم بخشی از اون فرایند بود. آقای وارفول میگه که با کشورهای عرب حوزه خلیج فارس یک درک مشترک وجود داره و اون اینه که جمهوری اسلامی هست که ریشه و عامل اصلی تروریسم در منطقه است. به حوثی‌ها اشاره میکنه، به اینکه چطور اینها امنیت دریایی رو مختل کردند و اینکه همگی بر این باورند که رسیدگی به نتایج و اون نشانه هایی که در ظاهر دیده میشه کافی نیست و باید به ریشه بزنند، باید دلیل اصلی رو پیدا بکنند و دلیل اصلی جمهوری اسلامی است. اینا صحبت‌های بسیار روشنیه که آقای وارفول انجام میده. میگه ما الان با کشورهای عرب منطقه یک همسوی منافع پیدا کردیم و در این موقعیت حساس و حیاتی باید این درک‌های مشترکمون رو توسعه بدیم. اینها صحبت‌های بسیار مهمیه. بعد از اینکه این اخبار آمد و این صحبت منتشر شد، خب بیانیه هم آمد. در کویت جمع شدند وزرای خارجه کشورهای عضو اتحادیه اروپا و وزرای خارجه کشورهای عضو شورای همکاری‌های خلیج فارس. در بیانیه هم باز راجع به این صحبت شده که جمهوری اسلامی باید برنامه هسته‌ایش رو با آژانس هماهنگ بکنه، به حرفای آژانس گوش بده، به بازرسان آژانس جواب بده و بعد راجع به پهپادی و موشکی هم در بیانیه صحبت شده و گفته دست از کارهایی در توسعه برنامه موشکی و پهپادی برداره که نه فقط تهدیدی علیه منطقه است بلکه تهدیدی علیه جامعه جهانی هم به شمار میره. میدونیم که راجع به برد موشک‌های جمهوری اسلامی درگیری‌های در یک دو ماه اخیر گزارش شده از زبان خود علی لاریجانی، از زبان علی خامنه‌ای، این که ایالات متحده خواهان کاهش برد موشک‌های جمهوری اسلامی است. و گذشته از حالا بحثی که در جنوب ایران داشت اتفاق می‌افتاد و این نشست و صحبت‌ها، ما صحبت‌های آقای بقایی رو هم امروز داریم، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی، که میشه گفت پاسخی به صحبت‌های دیروز آقای ترامپ. آقای ترامپ در مراسم شرکت کرده بود برای نیروهای دریایی ایالات متحده 250مین سالگرد تأسیس اون نیروها
آمریکا و صحبت‌هایی کرد که از همه صحبتاش تا دیروز در رابطه با برنامه هسته جمهوری اسلامی و حمله دوباره کاملتر بود. صحبت آقای ترامپ روز گذشته که گفت حالا رفتیم زدیم، بر توضیح داد که چه اتفاقاتی افتاده و بعد این رو اشاره کرد که جمهوری اسلامی میتونه بره دوباره به تاسیسات هسته‌ای بپردازه، دوباره برنامه هسته‌ای رو راه بیاندازه، ولی ما باز خواهیم زد و این بار خیلی تعلل نخواهیم کرد. این هم باز بخش مهم صحبته بود که آقای ترامپ انجام داده و حالا آقای بقایی امروز میگه که برای ما وقتی این حرفا رو میشنویم و برای ملت ایران اینها یعنی که ایالات متحده یک کشور قانون شکن هست. راجع به قانون زیاد صحبت کرد آقای بقایی، میگه این حرفا نشون میده که آمریکا تابع هیچ قانون بین‌المللی نیست و بعد دوباره از مکانیزم ماشه گلگی کرده، این که یک کار غیرقانونی در شورای امنیت اتفاق افتاده. از ترکیه گلگی کرده که چرا شما آمدید تحریم ها رو علیه ما اجرایی کردید، تحریم های شورای امنیت رو از کشورهای منطقه خواسته که چنین کاری رو نکنند. داریم میبینیم که به وضوح تنش ها داره افزایش پیدا میکنه، تنش ها بین جمهوری اسلامی با آژانس، اونجایی که عراقچی میگه ما دیگه توافق قاهره برامون کافی نیست، تنش بین بقایی و ایالات متحده، حرفایی که آقای ترامپ زده، اینها در سطح کلام داره افزایش پیدا میکنه و باید دید فرداد که در بحبوحه این حرفا، این چیزهایی که الان داریم میشنویم و یک گفتگوی تلفنی مهم بین نتانیاهو و پوتین که ساعتی پیش اتفاق افتاده، سرانجام جمهوری اسلامی آیا از مواضع فعلی اندکی کوتاه خواهد آمد که در مذاکره رو باز بکنه یا نه؟ هرچند بقایی امروز میگه که فعلا برنامه برای انجام مذاکره ندارن. بعد دید که فردا چه میگن. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. مهران براتی کارشناس روابط بین الملل هم از برلین به ما پیوسته. آقای براتی، حرفای وزیر خارجه آلمان رو شنیدیم. به نظر میرسه که اروپایی ها موضع بسیار تندی گرفتن. خود آلمانی ها هم شاید از زمان دادگاه میکونوس به این ور این الان جدی ترین موضعی هست که در مقابل تهران گرفتن. چه اتفاقی به نظرتون در پایتخت های اروپایی افتاده که اینقدر موضعشون حالا تندتر شده در مقایسه با نگاه سنتی که به تهران داشتن؟ خب صحبت‌های وزیر خارجه آلمان بسیار جالب توجهه، چون در دولت‌های گذشته آلمان جزء کشورهایی بوده سعی می‌کرده پلی ایجاد کنه میان مواضع جمهوری اسلامی و مواضع اروپایی‌ها که کار به تحریم‌ها اینا نکشه. الان با موضعی که با کشورهای امارات عربی، با کشورهای ساکن خلیج گرفتن، میتونیم بگیم همه خودشون رو نزدیک کردن به موضع آقای ترامپ. آقای ترامپ برای هر گونه مذاکره مستقیم 4 تا شرط گذاشته بودن برای جمهوری اسلامی. اول قطع غنیسازی، بردن غنیسازی به صفر. دوم محدود کردن برد موشک‌های بالیستیک ایران. سوم قطع کمک‌های مالی به نیروهای نیابتی و قطع تسلیحات حوثی‌ها. این 4 شرطی بوده که گذاشتن و بعد هم که مکانیزم ماشه عملی شده. حالا هم کشورهای اروپایی، کشورهای خلیج و آمریکا مشترکاً معتقدن این مکانیزم ماشه یک محیط لازم رو میتونه به وجود بیاره برای یه راه حل دیپلماتیک. راه حل دیپلماتیک برای اینا معنیش این است که راه بازه، شما میتونید هر لحظه اراده بکنید و تن بدید حداقل به بخشی از این خواستها، میشه با شما راه مذاکره رو برد و به پیش برد. جمهوری اسلامی هم خب اونطور که شنیدیم با موضعی که آقای خامنه‌ای در سفر پزشکیان به نیویورک داشت در هواپیما، اون اطلاع داد نه از غنیسازی صرف نظر میکنن، نه در مورد موشک‌ها حاضرن حرف بزنن و اصلا مذاکره‌ای با آمریکا ندارن انجام بدن. این دو وضع قابل نزدیک کردن به هم فعلا نیستن مگر در یک شرایط جنگی. حالا این موضوع خامنه‌ای رو گفتید که درست هم از اونجا در نیویورک هم که ما بودیم بسیار انعکاس داشت در بین حرفای دیپلمات‌ها، ولی حرفی که عراقچی و بسیار از دیپلمات‌های دیگر ایرانی میزنن اینه که طرف غربی هم جدی نیست. حتی حرف از این زده شده الان که میخواستن با استیو ویتکاف دیدار بکنن ولی اصلا او ظاهر نشده. یا در شورای امنیت یادتون هست وقتی عراقچی به نماینده فرانسه گفت که ما به شما طرحی هم دادید ولی شما نتونستید از واشنگتن چراغ سبز بگیرید. خب قبلا مذاکراتی هم با آقای گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی اتمی بوده، ایشون هم گزارشاتی داده. ببینید راه حل
جمهوری اسلامی برای حل مشکل خیلی راحته. حتی لازم نیست فوراً به خواستهایی که آقای ترامپ مطرح کردن تن بدن. کافی است که بگوین ما پروتکل الحاقی به منع گسترش سلاح‌های اتمی را عمل می‌کنیم، حتی در مجلس هم تصویب نمی‌کنیم، به طور عملی میپذیریم و آژانس میتونه وارد ایران بشه، همه کنترل‌های لازم را هر جا که میخواد انجام بده و گزارش به شما بده. اون وقت ما در مورد گام‌های بعدی صحبت کنیم. جمهوری اسلامی حتی در این حد هم حاضر نیست. ما میشنویم که از طریق گزارشات ماهواره‌ها که گویا در یک محل کوی به نام کلنگزلا در اونجا دارن فعالیت‌های اتمی انجام میدن. آقای دیوید اوربرایت که رئیس مؤسسه امنیت و صلح بین المللی است، ایشون رو میتونیم بگیم کارشناس‌ترین فرد بین الملل سر مسئله تسلیحات و امنیت و غیره ایشون هستن. سالهای هم در این مورد کار کردن. ولی ایشون وقتی میگوین به نظر ایشون میاد که اونجا فعالیت‌های انجام میگی که بیشتر از سوار کردن سانتریفوژ و غیره هست. خب این یه زنگ خطری است برای غربی ها که بسیار گوش به زنگ باشن و تا زمانی هم که به نظر من آقای گروسی تایید نکنه که بازرسان آژانس در ایران هستن، به همه جا دسترسی داشتن، دوربین ها رو هر جایی خواستن نصب کردن و نمونه برداری هم از جاهای مشکوک کردن. در ضمن هم اون جایی که میگن این 450 کیلوگرم اورانیوم 60% دفن شده پس از حملات آمریکا و اسرائیل، به اونجا هم دسترسی پیدا بکنن ببینن واقعا این طور هست، چون با نمونه برداری از خاکا خیلی زود میتونن بفهمن که این 450 کیلو در اونجا صدمه دیده یا ندیده و یا به جاهای دیگه منتقل شده. جمهوری اسلامی فعلا شفاف سازی نمیکنه و به نظر من آقای عراقچی و دولت پزشکیان بسیار کوشش میکنن. واقعا میتونم بگم که این دو نفر دنبال راه حل دیپلماتیک هستن. یک مانع اصلی اونجا وجود داره که اون مانع اصلی تا زمانی که در قید حیاته به نظر میاد سر جنگ رو داره، یعنی اصلا دعوت میکنه غرب رو به جنگ. وقتی همچی گزارشی میاد که در این کوه چنین فعالیت‌هایی داره انجام میگیره، همزمان میخواهن با غرب مذاکره انجام بدن، خب نشان از این داره که جمهوری اسلامی به اسرائیل اصلا اصرار داره که بیا و حمله کن. این مسئله خیلی عجیب غریبیه. جمهوری اسلامی فکر میکنه آینده سازیش در گروه جنگ هست. در این جنگ احتمالاً راه حل‌های دیگری پیدا خواهد شد. با ورود روسیه و چین به این جنگ حدس و گمانشون این هست و این حدس و گمان بسیار خطایی است و من فکر میکنم که بله، کشور ما ایران در معرض خطر بزرگی است، مگر کسانی پیدا بشن که آقای خامنه‌ای رو مجاب کنن که این راه شما آینده‌ای نداره، ترامپ به شما جواب دیگری نخواهد داد، غنیسازی رو باید تعطیل کنید، برد موشک‌هاتون هم باید به اندازه برد لازم برای دفاع باشه. 2000 کیلومتر لازم نیست، احتمالاً برای مرزهایی که ایران داره یه چیز در حدود 1200 کیلومتر کافی باشه. ممنونم از شما. مهران براتی، کارشناس روابط بین الملل از برلین آلمان. وال استریت ژورنال در گزارش اختصاصی میگه بخش بزرگی از پول فروش نفت جمهوری اسلامی به چین با پروژه‌های زیرساختی پکن در ایران تهاتر میشه. بر اساس این گزارش چین از طریق یک کانال مالی پنهانی شامل شرکت بیمه دولتی چین و یک نهاد مالی واسطه تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی را دور میزنه. وال استریت ژورنال نوشته نفت خام ایران از طریق انتقال کشتی به کشتی در دریا با نفت سایر کشورها مخلوط شده و بعداً وارد بنادر چین میشه. در این گزارش همینطور به نقل از مقامات آمریکایی آمده ایران در سال گذشته میلادی از طریق این سازوکار پنهانی تا 8 میلیارد و 400 میلیون دلار نفت به چین صادر کرده. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، میدونیم که جمهوری اسلامی یاد طولایی داره در دور زدن تحریم ها، چه میدونیم در مورد این گزارش خاص و اینکه چقدر تراکنش غیر مستقیم بین تهران و پکن به واسطه این سیستم صورت گرفته؟
گزارش بسیار جالبی هست فرداد. خلاصش و زبان سادهش این هست که جمهوری اسلامی در ازای نفت‌هایی که در اختیار چین قرار میده از اونها در واقع خدمات در پروژه‌های زیرساختی داخل خود ایران رو دریافت میکنه، اما مکانیزم انجام این کار بسیار پیچیده است. مشخصا در گزارش وال استریت ژورنال از 2 شرکت نام برده شده که این همکاری‌ها رو تنگاتنگ با حکومت چین و با حکومت ایران انجام میدن. یک شرکت که شرکت نهاد مالی هست به نام چوشین و یک شرکت سایناشو که گفته میشه یک نهاد یا یک شرکت بیمه هست. مشخصا گفته شده که این چوشین شرکتی هست که در بین 3400 شرکت مالی که خود وال استریت ژورنال در چین بررسی کرده نامش هیچ کجا دیده و شنیده نشده. یک شرکتی هست که به طور تنگاتنگ با خود دولت چین کار و همکاری میکنه و مکانیزم به این صورت هست که وقتی جمهوری اسلامی نفت رو به خریداران چینی میفروشه، اون خریدارهای چینی جایی که پول رو مستقیم به حکومت ایران تحویل بدن پول رو واریز میکنن در این نهاد مالی چوشین و این نهاد چوشین هم پول رو واریز میکنه به حساب پیمانکارهایی که در داخل ایران دارن فعالیت میکنن و پروژه‌های زیرساختی رو انجام میدن. گفته شده عمده این پروژه‌های مثل در واقع ایرپورت ها و در واقع فرودگاه ها و در واقع پروژه های زیرساختی در راستای ترانسپورت و مسائلی از این دست هست که توسط این نهادهای مالی همکاری میشه و طبق آماری که بر اساس این گزارش داده شده گفته شده مشخصا خود این شرکت سایناشور ادعا کرده که یکی از بزرگترین شرکت های بیمه مالی جهانی هست و مشخصا تا به حال 9 تریلیون دلار گفته شده که هزینه های مالی رو در سراسر جهان مدیریت کرده. اما بر اساس این اطلاعاتی که در وال استریت ژورنال منتشر شده به نظر میرسه این سایناشور شرکتی بوده که در طول تمام 20 سال گذشته همکاری تنگاتنگی داشته با جمهوری اسلامی، چرا که بر اساس گزارش‌های منتشر شده گفته شده که در طول 20 سال گذشته حدوداً 25 میلیارد دلار چینی‌ها در داخل زیرساخت‌های ایران سرمایه‌گذاری کردند که عمده این پروژه ها یعنی حدوداً مشخصاً 16 مورد از این پروژه ها توسط همین شرکت مشخصاً همکاری شده. خیلی به نظر میرسه به طور تنگاتنگ داره همکاری میکنه با همون توافق 25 ساله همکاری ایران و چین و بر اساس گزارش‌هایی که منتشر کرده فقط سال گذشته 8 میلیارد دلار پول رو به ایران واریز کرده و در این پروژه ها سرمایه گذاری کرده. این گزارش وال استریت اشاره میکنه که در واقع اگرچه رقم صادرات نفت ایران به مراتب بالاتر بوده، حداقل گزارش‌هایی وجود داره که 43 میلیارد دلار نفت صادر شده. گزارش‌هایی هست که 90% مستقیم وارد شرکت‌های چینی شده. اما این بخشی از گزارش هست که در واقع توسط یک گزارش دیگه که توسط بلومبرگ همین امروز منتشر شد در واقع به نوعی همدیگر رو مکمل می‌کنن. توی گزارش بلومبرگ میگه خب این بخشی از ماجراست. یک روش دیگه که جمهوری اسلامی داره برای دریافت پول خودش از چین این هست که در واقع به جای پولش قطعات مونتاژ نشده خودرو رو از چین دریافت می‌کنه که خود این مسئله هم گفته شده مستقیما برمیگرده به شرکت‌های خودروسازی مثل چری و خود این دو تا رسانه هر دو تلاش کردن هم با مقامات خزانه‌داری آمریکا و هم با چین ارتباط برقرار کردن، اگرچه پاسخی دریافت نشده. اما به نظر میرسه که انتشار این گزارش‌ها در بازه زمانی فعلی میتونه تحریم‌های آمریکا رو بیشتر متوجه این گزارش‌ها کنه. به اضافه اینکه این رو هم اضافه بکنم که چقدر شرکت چینی و خود مشخصا کشور چین داره سود میبره از دریافت نفت ایران، ضمن اینکه نفت ایران رو ارزان میخره. دوم اینکه پول این نفت‌ها رو به پیمانکارهای چینی در ایران میده، یعنی این پول برمیگرده به کشور چین و خودروهای چینی رو وارد ایران میکنه که به گفته خود مقامات جمهوری اسلامی یک خودروی چینی 300 میلیون تومانی تا 3 میلیارد در ایران قیمت پیدا میکنه و این هم یک برد دیگه چین هست از خرید نفت جمهوری اسلامی بر اساس این گزارش ها. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. دالغا خاتیونوغلو کارشناس انرژی از باکو به ما پیوسته. آقای خاتیونوغلو، دست کم روی کاغذ به نظر مکانیزم خیلی بدی برای طرف چینی و ایرانی نمیاد که هم تجارتشون رو داشته باشن هم تحریم‌های آمریکا رو دور بزنن. بله، با درود. آمارهای بانک مرکزی ایران اتفاقا نشون میده که این آمار ارقامی که وال استریت ژورنال میده خیلی دقیق هست. ما آمارهای بانک مرکزی ایران رو داریم که واردات خدمات ایران طی 3 سال گذشته 2 برابر شده، به 23 میلیارد دلار رسیده. ما میدونیم بخشی از این افزایش واردات خدمات مربوط به افزایش هزینه دور زدن تحریم ها هست، اما حدود 9 میلیارد دلار از این رقم در واقع واردات خدمات
ساخت و ساز چینی ها به ایران هست و از سال 1402 در واقع میشه گفت که واردات خدمات ایران به شدت اوج گرفته. این یک راهی البته هست برای اینکه بدون اینکه نیاز به نقل و انتقالات مالی برای دور زدن تحریم ها وجود داشته باشه، ایران بتونه نفت خودش رو بفروشه و نیازهای خودش رو در داخل کشور از طریق تهاتر نفت با خدمات انجام بده. اما به هر حال نکات منفی هم این موضوع داره. یکی این هست که خود پیمانکاران ایرانی الان خصوصا بخش خصوصی بیکارند و وضعیت اشتغال در ایران کلاً بحرانی هست و این پروژه ها رو به شرکت های چینی دارن تحویل میدن. و دوم این که این شرکت های چینی به جای اینکه یا کلاً چین به جای اینکه ارز در اختیار ایران قرار بده، یا با کالا تهاتر میکنه نفت ایران رو یا با خدمات تهاتر میکنه و همچنین ایران با بحران ارز مواجهه. ایران نیاز داره که ارزهای معتبر خارجی رو وارد کشور بکنه. چقدر به نظرتون اگر این فشارهای حداکثری که الان واشنگتن حرف ازش رو میزنه بخواد عملی بکنه، آنقدر بازوی اجرایی یا زور سیاسی در مقابل چین داره که بتونه حتی مانع از تراکنش‌های اینچنینی یا تهاترهای اینچنینی بشه؟ چین هرگز تحریم‌های آمریکا رو معتبر ندونسته و ما به آمارهای مثلا شرکت کپلر نگاه بکنیم، واردات نفت یا دقیق‌تر بگم تخلیه نفت ایران در بنادر چین در 9 ماه ابتدایی سال جاری میلادی نسبت به پارسال نه تنها افتی نداشته بلکه 10,000 بشکه افزایش هم داشته. حالا تحریم‌های سازمان ملل هم دوباره علیه ایران به اجرا گذاشته شده، اما این تحریم‌ها صادرات نفت ایران رو مورد هدف قرار نمیده. شاید نقل و انتقالات مالی یا حتی نقل و انتقال کلاً حوزه لوجستیک و نقل و انتقالات دریایی ایران رو سخت‌تر بکنه، اما تهاتر نفت ایران با کالای چین یا خدمات چین رو من فکر نکنم تحت تاثیر قرار بده. آمریکا تنها زمانی میتونه برنامه خودش برای کاهش صادرات نفت ایران رو عملی بکنه که دولت چین رو متقاعد بکنه. ممنونم از شما. دالغا خاتین اغلو، کارشناس انرژی از باکو در آذربایجان. مذاکرات غیر مستقیم حماس و اسرائیل با وساطت مصر و قطر در شرم الشیخ برای بررسی طرح صلح 20 مرحله‌ای دونالد ترامپ شروع شده. این طرح شامل آزادی گروگان‌ها، آتش‌بس در غزه و عقب نشینی نیروهای اسرائیلی از این باریک است. گال هیرش، نماینده هماهنگ کننده امور گروگان‌های اسرائیل، بر تعهد این کشور به آزادی همه گروگان‌ها تاکید کرده، اما مقامات مصری اعلام کردند آزادی گروگان‌ها ظرف 72 ساعت بعیده و تحویل اجساد گروگان‌های کشته شده هم به دلیل تخریب‌های غزه زمان بر خواهد بود. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، به نظر میرسه که یک خوشبینی محتاطانه‌ای چه در کشورهای عربی، چه در واشنگتن دی سی و چه به خصوص بین خانواده‌های گروگان‌ها در اسرائیل وجود داره، اما چه میشنویم از شرم الشیخ؟ چقدر نزدیک هستند طرفین به یک توافق اونطوری که آقای ترامپ به دنبالش هست؟ خب اون چیزی که در شرم الشیخ دارم دارد اتفاق می‌افتد نتیجه دیپلماسی دولت ترامپ است در طول این چند مدت، برای اینکه الان به نظر میاد که آقای ترامپ همونجور که شما گفتید لحن خوشبین‌تری دارد. چندین و چند بار در مذاکرات قبلی دیدیم حماس با اسرائیل و کشورهای دیگر در حال مذاکره ناگهان فرو ریختیم، مذاکرات از هم پاشید. بارها گفتن خیلی نزدیک شدن برای اینکه این گروگان‌ها رو آزاد بکنن، طرح‌های مختلفی دادن. اما الان دو مسئله بسیار حیاتی وجود دارد در این مذاکرات
که به نظر می آید که اگر حماس حاضر نشود قبول بکند، یعنی هیچ در واقع انعطافی هم دولت ترامپ در موردش نخواهد داشت. یک، آزادی همه گروگان هاست. هر آنچه گروگان باقی مانده است. در آستانه سالگرد 7 اکتبر 2 سال است که برخی از این افراد در زندان‌های حماس هستند، زیر زمین در تونل ها. یکی دو تا از این گروگان هایی که آزاد شده بودند میگفتن بدترین لحظات زندگیشون رو گذروندن. در بعضی وقتا در راهروهای نگه داشته میشدن که حتی نمیتونستن بایستن، بعد همیشه خم میشدن، جای چرخیدن نداشتن. برخیشون 30-35 کیلو وزن کم کردن. چقدر این 20 نفر دیگه ای که الان زنده ماندن در دست حماس میتوانند تاب بیاورن، طاقت بیاورن؟ دیگه به یک جایی رسیده است که دولت آمریکا میگوید که الان موقعی است که این گروگان ها باید آزاد بشن و در این زمینه هم خیلی جدی است. در این حال امروز جزئیاتی که ما در این زمینه میشنویم بیشترش از زبان سخنگوی کاخ سفید خانم کارولاین لویت بود که با مطبوعات امروز صحبت میکرد. به بخشایی از این کنفرانس خبری که امروز برگزار شد در کاخ سفید گوش کنید. مذاکرات فنی همین حالا در مصر در جریانه بین فرستاده ویژه ما ویتکاف و آقای کوشنر و همچنین هیئت‌هایی از همه طرف‌ها. چیزی که روز جمعه اتفاق افتاد واقعا چشمگیر بود. شما دیدید که همه طرف‌های درگیر پذیرفتند که این جنگ باید تموم بشه و با طرح 20 ماده‌ای پیشنهادی رئیس جمهور موافقت کردند. دستاورد فوق‌العاده‌ای بود. دولت به شدت در تلاشه تا روند رو هرچه سریعتر پیش ببره. رئیس جمهور خواهان برقراری آتش‌بسه و میخواد گروگان‌ها آزاد بشن. تیم‌های فنی در حال بررسی فهرست گروگان‌ها و زندانیان فلسطینی هستند که قرار آزاد بشن. رئیس جمهور شدیداً داره این موضوع رو دنبال میکنه. و مسئله اصلی این است که الان حالا بعد از اینکه گروگان‌ها آزاد شود، نکته دوم خلع سلاح حماس است. آیا حماس حاضر میشه و تمام سلاح‌های خودش اونجوری که کاخ سفید میخواهد بگذارد کنار، اونجوری که اسرائیلی‌ها میخواهند؟ آقای ترامپ و نتانیاهو میگویند به قول خود انگلیسی‌ها one way or the other، یا این راه یا اون راه، یا تسلیم میشوند یا به زور این سلاح ازشون گرفته میشود. اما اینجا در کاخ سفید اون چیزی که من میشنوم این است که دولت ترامپ ممکن است انعطاف نشان بدهد تا حدودی در مورد خلع سلاح کامل حماس. شاید اجازه داده شه که کلاشینکوف‌های خودشون نگه دارن، اما موشک‌های میان برد و کوتاه برد و تمام اون سیستم‌های خمپاره اندازی که دارن رو باید تحویل بدهند. از اسرائیل هم میشنویم که فشارها و بنجامین نتانیاهو بیشتر و بیشتر میشود از طرف دست راستی ها، ائتلاف دست راستی که آقای نتانیاهو دارد و تا حالا توانسته مثل چسب اینها رو نگه دارد، کابینش رو بتواند در واقع منسجم نگه دارد. الان به خود آقای نتانیاهو فشار می آورد، میگویند اگر امتیاز زیادی بدهد در این مذاکرات به امریکا و طرف فلسطینی از دولت ائتلافی خارج خواهند شد. این به معنای سقوط دولت بنجامین نتانیاهو خواهد بود و از لحاظ سرنوشت سیاسی هم مشخص نیست چه اتفاقی اگر آقای نتانیاهو دولتش سقوط کند، اون وقت آسیب پذیر خواهد بود در مقابل بسیاری از این داستان‌های سیاسی که در اسرائیل است، از جمله اون در واقع شبهاتی که وجود دارد، ادعاهایی که وجود دارد در مورد فساد مالی آقای نتانیاهو. این هم یک بخشی است که الان در اسرائیل سر و صدا برپا کرده است. با این حال در آمریکا موافقان آقای ترامپ میگویند این یک لحظه بسیار بزرگ است، نقطه عطف است. آمریکا میتواند رهبری خودش رو در دنیا نشان بدهد. کشورهای عربی، مسلمان، اروپایی‌ها، اسرائیل همه پشت این طرح وایسادن. از لحاظ دیپلماتیک دولت ترامپ مشقش رو انجام داده است و منتقدان آقای ترامپ میگویند که این 20 ماده دارد، معلوم نیست حماس با همه اینا موافقت کند و بعد هم جاده‌ای برای اینکه بخواهد حماس رو در واقع نجات بدهد هنوز براشون ارائه نشده. ممنونم از تو آرش علی، همکارم از کاخ سفید با ما. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، همه طرفین خیلی ابراز خوشبینی میکنن هرچند محتاطانه. واقعا چقدر به نظرتون نزدیک هستیم در آستانه سال دوم حملات 7 اکتبر به یک توافق کامل؟ فکر کنم نزدیک هستیم نسبتاً، البته آقای فرحزاد، نسبتاً به دفعات گذشته نزدیکتر هستیم به خاطر یک دلیل، فقط یک دلیل. آقای ترامپ به خاطر اینکه رئیس جمهور آمریکا تصمیم گرفته که دیگه بس، دیگه این جنگ نبایستی ادامه پیدا بکنه. پس آقای ترامپ اومده الان روی اسرائیل فشار آورده، روی دولت آقای نتانیاهو به شدت فشار آورده
به نظر شخصی من اگر به خاطر فشار آقای ترامپ نبود، آقای نتانیاهو با این جنگ ادامه میداد حتی تا سال آینده. ولی این جبهه‌های ممتد اسرائیل به خصوص این حمله آخر به دوحه به نظرتون باعث نشد که قطری‌ها از اون کارت آخرشون استفاده بکنن برای متقاعد کردن حماسی‌ها؟ به خاطر اونها تونستن آقای ترامپ رو متقاعد بکنن که روی اسرائیل فشار بیاره و در این حال به نظر میاد که آقای اردوغان هم الان فشار آورده روی حماس که اونم بسیار چشمگیر هستش، اونم به خاطر آقای ترامپ. حالا آقای اردوغان هم شدیداً فشارهای تحریم رو علیه جمهوری اسلامی افزایش داده، ولی یک مسئله دیگه است. ولی الان روابط بین خوب آقای ترامپ و آقای اردوغان هم احتمال داره که ثمره داشته باشه برای مذاکرات صلح بین اسرائیل و حماس، چون الان آقای اردوغان داره فشار میاره روی حماس و نه فقط دولت قطر، و این هم یک مسئله بسیار مهمی هستش. پس آقای ترامپ داره از هر اهرامی که داره استفاده میکنه برای فشار آوردن روی دولت آقای نتانیاهو و فشار آوردن روی حماس برای اینکه این مسئله تموم بشه. چرا؟ یکی از دلایلش این هستش که به نظر میاد آقای ترامپ میخواد جایزه صلح نوبل رو ببره و میخواد در فهرست برندگان، یعنی فهرست کسایی باشه که در نظر خواهند گرفته شد. ولی واقعا اگر به این توافق برسیم تا تمام این طرح‌های 20 ماده یا بخشایی از اون حصول بشه، این خیلی فراتر از فقط یک آتش بس خواهد بود. میتونه چهره خاورمیانه رو تغییر بده، نه؟ بستگی داره آقای فرزاد، بستگی داره. آقای ترامپ ببینید با وجود اینکه فشار آورده و یکی از بازیگر اصلی مسئله هستش، یعنی میشه گفت داور اصلی یا بهتر میشه گفت کت خدا هستش که واقعا همه رو آورده در دهکده و هر دو طرف رو میخواد آشتی بده با زور. برای آقای ترامپ همونطور هم که قبلا دیدی میتونه مواضع خودش رو خیلی زود عوض بکنه و این رو میگم چون شاید باعث بشه که آقای ترامپ الان میگه حماس بایستی نابود بشه، ولی وقتی دید که آقای ترامپ اومد دید که خب نمیشه به یک توافقی رسید و با خواستار نابودی حماس بود یا اینکه حماس اصلا دیگه وجود نداشته باشه. امیدوارم که همچین چیزی بشه، ولی این احتمال وجود داره. شاید دیدیم که همون آقای ترامپ تصمیم بگیره که خب بایستی الان انعطاف پذیری اسرائیل بایستی نشون بده و خب تا یه حدی خلع سلاح حماس رو شاید تعویق بندازه یا شاید از اون فعلا چشم پوشی بکنه، یا اینکه بیاد تقاضاهایی از اسرائیل بکنه که برای حماس غیر قابل قبول باشه. برای همین من اینا رو میگم چون الان خیلی زود هستش که بخوایم بگیم که تغییرات و ثمره هایی که ما خواهیم دید به خاطر این توافق میتونه چه اثری داشته باشه روی خاورمیانه، چون آقای ترامپ واقعا غیر قابل مترقبه است رفتارش. پس بایستی آقای فرزاد صبر کرد و همونطور که می‌دونیم این مسئله الان واقعا غیر قابل پیش بینی بود. شما 2 سال پیش در اسرائیل بودید، اگر از من میپرسیدید که آیا فکر می‌کنی این جنگ 2 سال طول بکشه و 2 سال گروگان‌های اسرائیلی در تونل باشن، به شما میگفتم نه، ولی متاسفانه این منطقه در حادثه‌های غیر مترقبه در رتبه اول جهان هستش. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. در این روزهای گذشته نگرانی جامعه ایرانیان مهاجر در آمریکا درباره اخراج احتمالی مهاجران به ویژه پناهجویان از این کشور بیشتر شده. یک شهروند ایرانی اخراج شده از آمریکا در گفتگو با همکارم امیر گیتی از بدرفتاری و شرایط سخت بازداشتگاه‌های اداره مهاجرت و گمرک آمریکا خبر داده. این شهروند ایرانی گفته 120 ایرانی شامل 3 زن و 117 مرد 7 مهر با پروازی چارتر از آمریکا به ایران بازگردانده شدند. به گفته او 2500 ایرانی دیگر هم در بازداشتگاه‌های آمریکا در انتظار اخراج به سر میبرند. در همین حال وکیل عرفان قانعی فرد، پژوهشگر و نویسنده ایرانی، گفته موکلش که از 6 ماه پیش در بازداشتگاه تگزاسه حالا در خطر اخراج به ایران قرار داره. مسعود پیما، وکیل آقای قانعی فرد، هشدار داده در صورت دیپورت به ایران جان موکلش به خطر میفته. من خودم چندین بار این اضافه میکنم، من چندین بار بعد از اینکه ایشون رفتن در کمپ امیگریشن با اون افراد مسئول صحبت کردم شخصا
این دیگه من خودم هستم که میتونم سریعا بگم و همشون میگفتن ما نمیدونیم چرا ایشون اینجا هستن، ایشون پروندهشون پاکه و ما حقیقتا دلیلش رو نمیدونیم و بیشتر میگفتن به خاطر جو فعلی این ادمنستریشن جدیده که فشار میزنن روی کسانی که در امریکا هستن و خارجی هستن. فقط مهاجرتی بوده و میگم حتی میشه گفت مهاجرتی هم نبوده، این به خاطر اون جویی که الان در امریکا هست و فشاری که دولت داره فعلا روی مهاجران میذاره و دلیلی نداشته و چون که ایشون گرین کارت ندارن یا سیتیزن نیستن ایشونو گرفتن و در کمپ آیس نگه داشتن. از اون وقت حالا من خودم نمیگم روزانه ولی حداقل 2 بار 3 بار در ماه باشون در تماس هستم و همشون میگن ما نمیدونیم چرا عرفان اینجاست. این از گفته مقامات رسمی امریکاست که من باشون در تماس هستم. ببینید اونجوری که نمیدونم شما اطلاع دارید یا نه چند نوع هست که شما بتونید گرین کارت بگیرید در امریکا. ایشون ازدواج نکردن و از طریقای دیگه که بعضی شاید غیر قانونی باشه هیچ وقت سعی نکردن که از اون طریق پیش برن. ایشون اومدن پرونده فعالیتشون رو ارائه دادن و درخواست پرونده‌ای کردن. این پرونده چند سال طول کشید و چون که ایشون هنوز پروندهشون به اتمام نرسیده بود و دیگه آیس نمیتونست ایشونو بیشتر از یه حد معمولی نگه داره با یه مجوز خاص ایشونو آزاد کردن که ایشون بتونن برن دنبال کار زندگیشون تا پروندهشون تموم بشه و ایشون اون چند سالی هم که این 5 سالی هم که مشغول کار زندگی بودن در امریکا طبق همون مجوز بود و همونجور گفتم زندگی عادی داشتن. خود امیر گیتی هم حالا از لس آنجلس به ما پیوسته. امیر تا همین اواخر هم دور از ذهن بود که کسی از ایالات متحده به ایران دیپورت بشه. الان میدونیم که 10 نفر همین حالا به ایران دیپورت شدن و صدها نفر دیگر هم نگران هستن که در روزها هفته‌های پیش رو ممکنه چنین اتفاقی براشون بیفته. یکم در مورد وضعیت این پناهجویان بگو، چقدر نگرانی به خصوص الان در بین جامعه ایرانیان مهاجر در آمریکا بالا رفته؟ فرداد حالا در مورد کیس هایی که به صورت غیر قانونی یا به صورتی اومدن از مرزهای جنوبی ایالات متحده خودشون رو به پلیس مهاجرت تسلیم کردند، میشه گفتش به نوعی دستگیری های آیس ادامه داره. بسیار از این ایرانیان الان دستگیر شدن، منتظر هستن که اون مدارک اون گونه‌ای که ما مطلع شدیم، مدارک ترابل داکیومنت هاشون و از سفریشون از ایران از دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی ارسال بشه. گروهی از تا خودخواسته برگشتن، اما فقط معطوف بین افراد نیست، حتی کسانی که گرین کارت دارن. یعنی یک موج عجیبی از ترس و اضطراب بین ایرانیانی که اینجا هستن، بها برای خانواده هاشون گرفتن، برای پدر مادرهاشون این گرین کارت ها رو دریافت کردن وجود داره که در صورتی که اینها برن ایران بمونن مثلا برای 3 یا 4 ماه بخوان برگردن، در مرزهای ورودی برای اونها مشکل پیش بیاد. چندین مورد بوده که حتی در همین فرودگاه LAX لس آنجلس از طرف درخواست شده که یا گرین کارتش رو تحویل بده یا اینکه از همونجا به محلی بره که بخواد پاسخهایی رو بده مبنی بر اینکه چرا طولانی مدت از ایالات متحده بیرون بوده یا چرا سفرهای زیادی رو داشته و زیاد ساکن نبوده. بعد از گزارش ما که منتشر شد در صحبت با مسعود پیما وکیل عرفان قانعی‌فر، خود آقای قانعی‌فر فرداد از داخل بازداشتگاه اداره مهاجرت با من تماس تلفنی رو داشتش که من با اجازه او بخش از این تماس رو ضبط کردم. خودش اشاره کرده که وقتی که برای چی رفته به تگزاس و چی شده که دستگیر شده. با قانون مهاجرتی وقتی از یک ایالتی به ایالت دیگه مراجعه میکنید و هنوز دادگاه دارین، شما باید به اداره مهاجرت تغییر ایالت رو اطلاع بدید. من از واشنگتن دی سی تغییر ایالت داده دیدم به کالیفرنیا به خاطر دانشگاه کالیفرنیا. از کالیفرنیا تغییر ایالت داده بودم به خاطر کالجی در دالاس و من باید این اطلاع میدادم و اداره مهاجرت لس آنجلس هیچ مشکلی نداشت، اجازه داد. حتی آرزوی موفقیت با شغل جدید برای من نوشتن که متنش در اختیار دادگاه و در اختیار وکلا است. و بعد من به اداره مهاجرت توجیه کردم، گفتم من الان در این کالج دارم تدریس میکنم و اینجا هم آپارتمان جدید منه. و بعد اونها اشاره کردن به پرونده قبلی که شما
هنوز تحت این ماجرا هستیم و چون قوانین سخت‌تر شده بدون توجه به اینی که من شاغلم، قانونا اینجا دارم مالیات میدم، اجازه کار دارم و شماره اجتماعی سوشیال دارم و زندگی عادی دارن و سابقه جنایی در عمرم نداشتن، اینا اومدن مرا در بازداشت قرار دادن و بعد این قوانین جدید شامل آزادی در 90 روز نشد و بعد کشیده شد به 6 ماه که الان منتظر پاسخ مرکز اصلی آیس در واشنگتن هستیم که تصمیم نهایی خودش رو بگیره. عرض کنم 2012 باید باشه که آخر 2012 باید باشه، قبل از ژانویه 2013 که بله من در لس آنجلس هوای پناهندگی کردم به خاطر اینکه من در ایران 2 ماه در زندان ایوین بودم، من برگشتم دیگه عملا راه ایران به من بسته شده بود و بعد من به امریکا برگشتم، دادگاه داشتم در اواسط مارس سال 2017 ولی از انگلستان اومدن تگزیت، از اونجا در مرز ورودی که معمولا مرز ورودی به امریکا 4 تا بیشتر نیست، یک شمال کالیفرنیا است، یک شمال تگزاس، یک شمال لوئیزیانا و نزدیک فلوریدا و غیره. من از مال تگزاس اومدم که به دوستان سر بزنم و بعد از اونجا هفته بعد در لس آنجلس هم دادگاه ببینید تکلیف چه هست. و وقتی که اومدم اداره گمرکی از CBP با من هیچ مشکلی نداشت، FBI با من هیچ مشکلی نداشت و گفتن DHS مشکل داره. مشکل DHS چی بود؟ و اونم این بود که من از امریکا که به انگلستان سفر کرده بودم بدون US Travel Document، یعنی سند مسافرتی امریکا و به انگلستان رفته بودم. این کل مشکلی بود که من باز روبرو شدم و کار اداری یا مسائل قانونی شخصی در واقع از اونجا خیلی پررنگ‌تر شد که وکلای لس آنجلس و تگزاس روش دارن. همچنان با امیر گیتی هستیم از لس آنجلس. امیر، آقای قانع‌فرد بالاخره چهره سیاسی شناخته شده ای هست ولی او تنها کس هم نیست. اگر او که اینقدر پیشینه سیاسی داره در خطر دیپورت از آمریکا هست، فقط میشه حدس از سرنوشت هزاران ایرانی دیگری که تا همین اواخر قبل از روی کار آمدن ترامپ بعضی از اونها حتی مسیر سفرشون رو هم مستند میکردن در شبکه‌های اجتماعی. چقدر الان با نگرانی برای اخراج از آمریکا روبرو هستن؟ خب دقیقاً مسئله همینجاست. مسئله اینجاست که بسیار از این ایرانی‌هایی که اینجا بودن در طول سالهای گذشته حالا برای پناهندگی‌های خاص اقدام کرده بودن، حتی گرین کارت دریافت کرده بودن بر اساس اون کیس پناهندگی که و پرونده پناهندگی که اینجا جلو برده بودند. نمونهش رو داشتیم، کسی بوده که حتی برای خانمی بودن که در همین شهر لس آنجلس برای دریافت سیتیزنشیپیشون اقدام کردن، در روزی که بعد می‌رفتن اونجا و مراسم خاص برگزار می‌شده یا به هر حال مصاحبه نهایی رو می‌داشتن دستگیر شدن و بعد به بازداشتگاه اداره مهاجرت منتقل شدن. بسیار حساس شدن بر روی اینکه اگر کسی مثلا پیشتر در پرونده مهاجرتی خودش یا در پرونده پناهندگی خودش اشاره کردی که من جانم در خطره و اگر به ایران برم ممکن استش دستگیر بشن. خب داشتیم در بین جامعه ایرانیان داشتیم کسانی که به این ترتیب پناهندگی گرفتن، اما بعد از اینکه گرین کارت رو دریافت کردن تقریبا خیالشون راحت شده بود از اینکه خب من دیگه گرین کارت رو دریافت کردم و حالا میتونم برم ایران رو بیام. و این رفت آمدها الان داره دردسرساز میشه برای کسانی که به ایران رفت آمد داشتن و الان میترسن از اینکه نکنه وقت برای پروندهشون مشکل به وجود بیاد. امیر، فرصت خیلی کوتاهی داریم، کمتر از 1 دقیقه. آقای قانع‌فرد رو چون بهش اشاره کردی، باش مصاحبه کردی، چندین بار در مصاحبه‌اش مدعی بود که در نهاد ضد تروریسم اداره امنیت ملی آمریکا کار میکنه. اگر چنین بوده کم عجیب نیستش که کسی که برای دولت آمریکا کار میکنه با چنین سرنوشتی روبرو شده باشه. من دقیقاً از وکیل ایشون آقای پیما پرسیدم که آقای قانع‌فرد با نهاد دولتی یا فدرالی در ایالات متحده استخدام بودن یا قراردادی داشتن. ایشون به من گفتن خیر، فقط کار پژوهشی میکردن و نویسندگی. ممنونم از تو امیر گیتی، همکارم از لس آنجلس با ما، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.